خدمتتون عرض شود که سوال آخرمون که در واقع میخوایم در مورد تعداد صفرها و علامتها نظر بدیم. توی شکل 1 خب تعداد صفراش که بچه‌ها 2 تاست، توی شکل 2 تعداد صفرها 2 تاست، توی شکل 3 صفره، توی شکل 4 بچه‌ها 1، توی شکل 5 صفره و توی شکل 6 چیه؟ 2. علامت آ خب توی شکل 1 بچه‌ها مثبته، توی شکل 2 توی شکل 1 بچه‌ها منفیه چون رو به پایینه، توی شکل 2 بچه‌ها مثبته رو به بالاست، بعدی هم مثبته، تو شکل 4 منفیست، تو شکل 5 منفیست و تو شکل 6 مثبته. خدمتتون عرض کنم که علامت ب خب اینجا بچه‌ها این مماسه شیبش منفیه، پس اینجا علامت ب منفیه. اینجا خدمتتون عرض کنم که علامتش چیه؟ منفیه، پس اینجا هم میشه منفی. توی بعدی هم شکل 3 منفیه، شیبش میشه منفی. توی شکل 4 بچه‌ها مثبته، میشه مثبت. توی شکل 5 منفیه، میشه منفی و توی شکل 6 هم منفیه، میشه منفی. علامت سی هم که باید ببینیم محور ایگرگ ها رو در واقع با عرض مثبت یا منفی قطع میکنه. خب توی شکل 1 و 2 منفیه، پس این دوتا منفی هن. اما تو شکل 3 چیه؟ مثبته. توی شکل 4 بچه‌ها منفی است، توی شکل 5 منفی و توی شکل 6 چیه؟ مثبته. پس به این ترتیب میتونیم علامت ضرایب رو تعیین کنیم. خب بریم بچه‌ها سراغ معادله گویا. توی معادله گویا بچه‌ها ما باید مخرج کسرها رو از بین ببریم، در معادله‌ای که حاصل میشه جواب‌ها رو به دست بیاریم، بعد جواب‌ها رو چک کنیم که مخرج هیچ کسری از معادله اصلیمون رو صفر نکنه. در حالتی که بچه‌ها یک طرف تساوی و یک کس طرف دیگر هستش، خب بهترین کار بچه‌ها طرفین وسطینه که میشه x منهای 1 در x منهای 3، اونورم میشه بچه‌ها x به علاوه 2 در x به علاوه 1. خب اینا رو من ضرباش انجام میدم، میشه x2 منهای 4x به علاوه 3، اونورم میشه بچه‌ها x2 به علاوه 3x به علاوه 2. خب باز از x2 ها با هم دیگه میرن. خدمتتون عرض کنم 2 رو بیارم اینور میشه 1 منهای 4x رو ببرم اونور میشه 7x، پس x مون میشه 1/7. 1/7 بچه‌ها ریشه هیچ کدوم از این کسرها رو صفر نمیکنه، پس جواب معادلمون هستش. برای حالتی که بچه‌ها ما بیش از یک کس در طرفین داریم، یا میتونیم بیایم از یه طرف مخرج مشترک بگیریم و خدمتتون عرض کنم که بازم با حالت یک از سمت چپ یک از سمت راست در بیاریم، یا میتونیم در کمیمیم مخرج ها، یعنی اون عبارتی که بیاد همه مخرج ها رو از بین ببره، ضربش کنیم. حالا اینجا من مخرج مشترک میگیرم x2 منهای 1 به این میشه x به علاوه 1 در x ضرب بشه میشه x در x به علاوه 1 و اینجا هم که بچه‌ها میشه چی؟ 3. این ورم میشه x منهای 2 در x به علاوه 1. خب دقت کنید اگر اینجا شما تصمیم بگیرید اینا رو طرفین وسطین کنید، عبارتتون درجه 3 میشه. ما حل معادلات درجه 3 رو بلد نیستیم. حتما توی این گونه سوالات یک ساده سازی میتونه صورت بگیره. ببینید اگر x2 منهای 1 و من x منهای 1 در x به علاوه 1 در نظر بگیرم، میتونم x به علاوه 1 رو از طرفین توی مخرج ها حذف کنم. اگر از مخرج حذف میکنید هیچ اتفاق دیگه‌ای براتون نمیفته، کافیه فقط حذفشون کنید. اما اگر دوتا عبارت مساوی رو از صورت‌ها حذف میکنید، حتما باید ریشه عبارتی که حذف میکنید و جز ریشه‌های معادله در نظر بگیرید. پس اینجا نیازی نیست، اینو ضرب میکنم، 1 در اون میشه x در x به علاوه 1 به علاوه 3، این ورش هم که میشه بچه‌ها x منهای 1 در x منهای 2. ضرباش انجام بدم میشه x2 به علاوه x به علاوه 3، اون ورم میشه بچه‌ها x2 منهای 3x به علاوه 2. حالا x2 ها حذف میشن، منهای 3x رو بیارم اینور میشه 4x و اگر 3 رو ببرم اونور میشه منهای 1، پس x مون میشه منهای 1/4. منهای 1/4 مخرج هیچ کسی رو صفر نمیکنه، پس ریشه معادله است. خب بریم سوال بعدی. خدمتتون عرض کنم میگه به ازای چه مقدار کاب معادله این دارای جواب x مساوی با 1 است. خب بچه‌ها مثل تمام معادلات ریشه معادله گویا هم در خود معادله صفر میکنه. پس من الان میام 1 رو جاگذاری میکنم، میشه 1 بر روی 1 منهای 2 میشه منهای 1
به علاوه 8 کام مساوی میشه با 1. اگر بذارم بچه اونور میشه 3. خدمتتون عرض کنم پایینم که میشه 3. خب در واقع 8 کام مساوی میشه با 1 به علاوه 1، یعنی مساوی با 2 میشه 8 کام. پس از اینجا کامون برابر چنده بچه ها؟ 4 هستش. خدمتتون عرض کنم سوال بعدی رو ببینید. میگه اگر x مساوی با 2 یک جواب معادله این باشد آ را تعیین کنید. خب آ رو دو رو من توی معادله جاگذاری میکنم، میشه 8 بر روی 2 به علاوه آ به علاوه آ منهای 2 بر روی 2 مساوی میشه با چی بچه ها؟ آ دوم. همونطور که میبینید الان یک معادله در واقع گویای جدید برامون به دست اومده. خب باید بریم این معادله رو حل کنیم. من میام تو سمت چپ یه مخرج مشترک میگیرم، 2 به علاوه آ به این میشه 16، به این هم میشه بچه ها آ دو منهای 4 مساوی میشه با آ دوم. این 2 رو با این 2 میتونید ساده کنید. حالا اگر طرفین وسط این کنید میشه آ دو به علاوه 12 مساوی میشه با چی؟ 2 به علاوه آ در آ، یعنی میشه 2آ به علاوه چی؟ آ دو. آ دو رو اگر ساده کنم مقدار آ برابر 6 خواهد. حالا گفته اگر آمون 0 باشه ریشه معادله رو در صورت وجود به دست بیارید. خب من میام آ رو 0 میذارم، یعنی معادلم تبدیل میشه بچه‌ها به 2x2 بر روی x به علاوه در واقع منهای x بر روی x مساوی میشه با آ هم که 0 بذارم میشه 0. خب این که واضح است منهای 1 یعنی 2x2 به x منهای 1 مساوی با 0. پس از اینجا بچه‌ها 2x2 به x که اگر ساده کنم میشه 2x برابر 1 خواهد شد و x برابر چیه بچه‌ها؟ 1 دومه و x مساوی با 1 دوم ریشه هیچ در واقع کسری رو صفر نمیکنه، پس جواب معادله هستش. خب بریم سراغ معادلات رادیکالی یا گنگ. راهکار ما تو این سوالات به این ترتیبه که بچه‌ها باید سعی کنیم رادیکال ها رو از بین ببریم، جواب معادله حاصل رو به دست بیاریم. فقط جوابهایی که به دست میاریم باید زیر هیچ رادیکالی یا جلوی هیچ رادیکالی با فرجه زوج رو منفی نکنه. ببینید الان میگه معادلات زیر را حل کنید. خب من اینو طرفینش رو به توان 2 میرسونم، میشه 4x مساوی میشه با چی بچه‌ها؟ 3x به علاوه 9. 3x رو ببرم میشه x مساوی با 9. 9 بذاریم اینجا بچه‌ها، زیر این رادیکال رو که منفی نمیکنه و زیر این یکی هم منفی نمیکنه، پس جواب معادله هستش. گاهی اوقات بچه‌ها ممکنه مسئله ها منجر به حل معادله رادیکالی بشن. الان میگه نقطه‌ای روی خط این بیابید که از دو نقطه آ و ب به یک فاصله باشن. بچه‌ها ببینید من هر نقطه‌ای که روی این خط در نظر بگیرم مختصاتش قاعدتاً آلفا و 2 آلفاست. خب فاصلهش از نقطه 1 و 1 میشه آلفا منهای 1 به توان 2، 2 آلفا منهای 1 به توان 2 بعد برابر آلفا منهای 3 به توان 2 به علاوه 2 آلفا به علاوه 1 به توان 2 باشه. همونطور که میبینید یک معادله رادیکالی داریم. خب طرفین رو به توان 2 میرسونیم. اینجا میشه آلفا منهای 1 به توان 2 به علاوه 2 آلفا منهای 1 به توان 2. اونورم میشه آلفا منهای 3 به توان 2 به علاوه 2 آلفا به علاوه 1 به توان 2. پرانتزا رو به توان 2 میرسونم، میشه آلفا 2 منهای 2 آلفا به علاوه 1 به علاوه 4 آلفا 2 منهای 4 آلفا به علاوه 1 مساوی میشه با آلفا 2 منهای 6 آلفا به علاوه 9 و اونورم میشه بچه‌ها 4 آلفا 2 به علاوه 4 آلفا به علاوه 1. خب رفتنیا بچه‌ها با هم برن، این آلفا 2 با این آلفا 2، این 4 آلفا 2 با این 4 آلفا 2 ساده میشه، این ور میشه منهای 6 آلفا به علاوه 2 و اونورم بچه‌ها میشه منهای 2 آلفا به علاوه 10. خب اگر من منهای 6 آلفا رو بیارم اینور با منهای 2 آلفا جمع میشه 4 آلفا و اگر 10 رو بیارم اینور میشه منهای 8، پس آلفا برابر منهای 2 میشه. یعنی اون نقطه‌ای که مد نظر ما هستش نقطه منهای 2 و منهای 4 هستش روی خط y مساوی با 2x که فاصلهش از این دو تا نقطه برابر هستش.